السلام علیکم داملای شیرین زبان. خدا زبان شما را باز هم شیرین تر و برا گرداند. ما یک سوال مصلحت آمیز دارم، التماس همین روز جواب گویید. برای آن که من از راه دور آمدم دیگر آمدن نمی توانم. ایره یک مادر جمعه گذشته نویسانده بود است. ما که دیگر گوییم که وقت ها ممکن نشد جوابش نگردانیدیم. خیلی شاید که این مادر الحال نباشد، لیکن جوابش میگردانیم شاید که به گوش ویم رسد. از راه دور آمدم دیگر آمدن نمی توانم. من مادر 6 فرزند با سببهای زندگی خانه با شوهرم جنجال خوردیم. 1 سال باز قهری و همخوابه نیستیم. شوهرم با من میگوید که نمازهای خوانده تو نزد خدا قبول نیست و اگر از دنیا گذری من که از شما راضی نیستم شما را بی جنازه میگرانم. اگر گپ‌هایش راست باشد من چیکار کنم؟ التماس به من گویید که چیکار کنم. التماس همین روز جواب گویید. با احترام مخلص دوستدار شما از اوچسکه تاسقلعه کلخاز لیلین. این مادرم آدم دیندار بوده است که گوییم که بعد این قدر جنگ و جنجال باز شاید پشیمان شده باشد و خواست است که عاقبتش آباد باشد. 1 سال هست که با شوهر خود جنجال دارم، هم خوابه نیستم. خب این شوهر از من راضی نباشد، گوری من چگونه باشد، قیامت من چگونه باشد. گفته از ما مصلحت طلب کردن. برادرای خیلی عزیز و خیلی گرامی، اینجا در سوال ها در این باب خیلی زیاد. من 3-4 سوال فقط مخصوص شکایت مردها از زنها هست که اطراف این برای ما چی مصلحت میدهی. حبیب خدا در حدیث های مبارک میفرماید ایما امرأة ما